درود و مهر به شما عزیزان و همراهان. با اپیزود 26 از پلیلیست سفر خودسازی با موضوع توقع کنارتونیم. قراره با هم سفری کنیم به لایه‌های پنهون ذهنمون تا ببینیم این کلمه ساده یعنی توقع چطور میتونه ریشه عمیق‌ترین رنج‌های ما و تلخ‌ترین اختلالات در روابطمون باشه. وقتی از توقع حرف میزنیم در واقع داریم از یک قرارداد نانوشته صحبت میکنیم که توی اتاقهای تاریک ذهنمون با دیگران امضا کردیم بدون اینکه خودشون روحشون هم خبر داشته باشه. ما توی ذهنمون برای آدم‌ها نقش تعیین میکنیم. وقتی اونها طبق فیلمنامه ما بازی نمیکنن انگار تمام دنیای ما به هم میریزه و احساس میکنیم بهمون ظلم شده. اما واقعا این میل به انتظار داشتن از کجا میاد؟ شاید بپرسین خب چطور مشه این حس رو بگیریم؟ حقیقت اینه که توقع همون نیازهای پنهانی ما برای دیده شدن و تایید شدنه که ریشه در کودکی و الگوهای تربیتی ما داره. ما یاد گرفتیم ارزشمندی خودمون رو در دنیای بیرون و در رفتار دیگران جستجو کنیم. وقتی واقعیت با تصورات ذهنیمون جور در نمیاد، اون بخش لجباز درونمون مثل یک بچه بهونه‌گیر پاشو میکوبه زمین و واکنش تند نشون میده. شروع میکنیم ناراحت شدن، دلخور شدن یا حتی عصبی رفتار کردن، فقط چون دنیا دقیقاً همونی نشده که توی ذهنمون ساخته بودیم. ما مدام در حال معناسازی غلط هستیم و با خودمون فکر میکنیم اگر فلانی فلان کار رو برای من نکرد پس من دوست داشتنی نیستم، در حالی که این فقط یه بازی ذهنیه برای اینکه مسئولیت حال خوبمون رو از دوش خودمون برداریم. اینجاست که باید یاد بگیریم آدم‌ها همیشه برای ما قابل پیش بینی نیستن و قرار هم نیست باشن. وقتی به یک کودک یا حتی یک حیوان نزدیک میشیم از قبل براش نقشه نکشیدیم که چطور رفتار کنه. نمیگیم حتما باید اینطوری نگاه کنه، اونطوری حرف بزنه یا مطابق سلیقه ما واکنش نشون بده. فقط نگاهش میکنیم، میپذیریمش و اجازه میدیم همونطور که هست خودش رو نشون بده. اما وقتی پای آدم بزرگا وسط میاد ماجرا عوض میشه. ما توی ذهنمون ازشون یک تصویر میسازیم، تصویر یک دوست ایدئال، یک همسر کامل، یک همکار بی‌نقص. بعد کم کم ازشون انتظار داریم دقیقاً مطابق همون تصویر رفتار کنن. وقتی خلاف اون عمل میکنن ناامید و دلخور میشیم، انگار بهمون بدهکارن، در حالی که مشکل اصلی اینه که ما اونا رو در قالب ذهنی خودمون زندانی کردیم. پذیرفتن ناشناخته بودن یعنی قبول کنیم که هر آدمی دنیای درونی خودش رو داره با تجربه ها، ترس ها، سلیقه ها و ضعف های مخصوص به خودش. یعنی به جای این که بخوایم دیگران رو طبق قالب ذهنی خودمون تغییر بدیم یاد بگیریم واقعیت وجودشون رو ببینیم. وقتی این رو بپذیریم هم فشار از روی خودمون برداشته میشه، هم رابطه هامون واقعی تر و آرومتر میشن. نکته خیلی مهمی که میخوام با تمام وجود درکش کنید تفاوت بین تقصیر و مسئولیته. بذارین با یه مثال روشن کنم. اگر کسی با ماشین به شما بزنه و پاتون بشکنه اون آدم مقصره، اما مسئولیت رفتن به بیمارستان و درمان اون پا فقط و فقط با شماست. چسبیدن به کینه و توقع این که اون آدم بیاد و حال دل شما رو خوب کنه مثل اینه که با پای شکسته وسط خیابون بشینید و فریاد بزنید تا اون راننده برگرده و جراحیتون کنه. اما اینجا یه نکته خیلی مهمم وجود داره. قرار نیست هر نوع توقعی رو حذف کنیم. توقع منطقی یعنی یه چیزی رو از کسی بخوای که هم واقع بینانه باشه، هم توان انجامش رو داشته باشه، هم قبلا درباره‌اش حرف زده باشیم. خیلی وقتا ما ناراحت میشیم چون یه چیزی توی ذهنمونه ولی هیچ وقت واضح نگفتیمش، بعد انتظار داریم طرف مقابلمون خودش بفهمه. توقع درست اونیه که هم گفته شده باشه، هم دو طرفه باشه، هم با شرایط و شخصیات اون آدم جور در بیاد.
یعنی نه از کسی چیزی بخوایم که خارج از توانشه، نه انتظار ذهن خونی داشته باشیم. ما زمانی میتونیم از اطرافیانمون توقع درست داشته باشیم که رابطمون چارچوب مشخص داشته باشه، قول یا قوانینی بینمون باشه و خودمون هم سهممون رو انجام بدیم. مثلا اگر احترام میخوایم خودمون هم محترمانه رفتار کنیم. قبل از اینکه از کسی دلخور بشیم خوب از خودمون بپرسیم آیا واضح گفتم چی میخوام؟ آیا اون واقعا میتونه انجامش بده؟ اگر جواب این سوالها آره بود احتمالاً توقعمون منطقیه، ولی اگه نه شاید لازم باشه اول با هم حرف بزنیم. این نگاه توی رفاقت‌ها و روابط عاطفی شکل‌های متفاوتی پیدا می‌کنه. گاهی برای حفظ یک رفیق قدیمی لازمه که سطح توقعمون رو تا حد ممکن پایین بیاریم تا هیچ چیز نتونه اون رابطه رو خدشه‌دار کنه. اما توی روابط عاطفی داستان فرق می‌کنه. خیلی از ما به خصوص شما خانوم‌ها به بهانه قانع بودن یا ترس از دست دادن تمام نیازهای اساسیتون رو نادیده می‌گیرید. بذارید یه مثال ساده براتون بگم. فردی سالها برای اینکه به کسی فشار مالی یا مسئولیت اضافی نیاد از نیازها و خواسته‌های خودش میگذشت و فکر میکرد این یعنی فداکاری و مهربانی. اما یه روز دید که همون توجه ها و امکاناتی که خودش سالها صرف نکرده بود برای شخص دیگه‌ای داره فراهم میشه. اونجا بود که فهمید مهربانی بی‌مرز و بی‌توقعی افراطی در واقع نشونه کم توجهی به ارزش خودشه. وقتی خودتون رو کم ارزش ارائه میدید پیام غیر مستقیم میدید که من نیازی به احترام و توجه دیگران ندارم. توقع آگاهانه و داشتن استانداردهای مشخص در عین احترام به دیگران نشونه خودشناسی و شناخت ارزش خودمونه. پس چطور این توقعات پنهون رو مدیریت کنیم؟ راهکار اینه که اونا رو به درخواست‌های شفاف تبدیل کنیم. به جای اینکه سکوت کنید و منتظر باشید طرف مقابل خودش کشف کنه که شما چرا ناراحتید، خیلی صریح بگید عزیزم من دوست دارم برای روز تولدم فلان هدیه یا فلان جا بریم. ما باید یاد بگیریم مرزبندی کنیم. مرز کشیدن برای تغییر دادن دیگران نیست، بلکه برای محافظت از حریم خودمونه. مثلا به جای خشم خیلی محترمانه بگیم من درک میکنم که تو ممکنه عصبانی باشی، اما اگه با این لحن با من صحبت کنی من این گفتگو رو ترک میکنم. این یعنی اقتدار، نه کینه. رابطه واقعی زمانی شکل میگیره که ما از سر نیاز به کسی نچسبیم، بلکه از سر انتخاب کنارش باشیم. عشق و نیاز هیچ وقت در یک جا جمع نمیشن. برای رهایی از این هیاهوی ذهنی و زندان توقعات باید به دنیای واقعی برگردیم. دیوارهای این زندان ذهنی مثل تارهای نازک عنکبوته که فقط به نظر ضخیم میان. با حضور در لحظه و گوش دادن به صداهای محیط خودتون رو از دنیای خیالی ذهن بیرون بکشید. تمرین نوشتن روزانه معجزه میکنه. هر شب بنویسید که امروز کجاها مچ منیت خودتون رو گرفتید که توقع بیجا داشتید. این آگاهی باعث میشه فردا هوشیارتر باشید و اجازه ندید ماشه های احساستون به راحتی کشیده بشن. یادتون باشه زندگی در تضادها معنا پیدا میکنه و قرار نیست همیشه در اوج باشیم. مهم اینه که یاد بگیریم به مرکز آرامش خودمون برگردیم. ما از اعتماد زاده شدیم و با رها کردن توقعات بیجا در واقع دریچه های جدیدی از اصالت رو به خودمون باز میکنیم. با ارزش‌ترین فرد زندگی شما خودتون هستید و هیچ کس جز شما مسئول ساختن این اثر هنری یعنی زندگیتون نیست. شما با هر قدمی که برای شناخت این تله ها برمی‌دارید در واقع دارید خودتون رو از نو می‌سازید و قدرتی رو بیدار می‌کنید که هیچ اتفاق بیرونی نمیتونه اون رو متزلزل کنه. پس با شجاعت
زنجیرهای توقع رو باز کنید، توقعات منطقیتون رو شفاف بیان کنید، مرز داشته باشید و طعم واقعی آزادی و عشق رو بچشید. اگر این اپیزود برات مفید بود حتما برامون بنویس که کجای زندگیتون بیشترین چالش رو با توقع تجربه کردید. تجربهاتون رو با ما و بقیه شنونده‌ها به اشتراک بذارید. فراز اسکیلز با شما معنا پیدا میکنه. تا اپیزود بعدی از سفر خودسازی مراقب دلهاتون باشید و آگاهانه زندگی کنید. تا اپیزود بعدی به امید دیدار.